سلام اریما. هم؟ سلام اریما. سلام. من اومدم بعد از مدت ویدیو یوتیوب ضبط کنم ولی هیچ ایده‌ای نداشتم که چجوری شروع بکنم و در مورد چی صحبت بکنم. اما بعد به این فکر کردم که دیدم من اصلا تا حالا خودم به خوبی برای شما معرفی نکردم. به خاطر همین میخوام خودم رو بهتون خوب معرفی بکنم که منو بهتر بشناسید. برو بریم. Come here. اوکی. اریما اسمت چیه؟ اریما. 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 آره همین. بریم اریما خوب بشناسیم. یه یه بار دیگه بچرخون کمربند جذاب و جادوییت بیفته تو تصویر عالی میشه. نه. شغل رویاهاتون چیه خانم اریما؟ من میخوام خواننده شم. دوست دارم خواننده‌ای بشم که اکثرا شعرامو خودم مینویسم، توی ساخت موسیقی شکم دست داشته باشم و دوست دارم محبوب و موفق باشم. عاشق ساخت موسیقی فیلمم هستم و حتما در آینده موسیقی‌های فیلم خیلی خفنی میسازم. نظرتون راجع به شایعاتی که میگن یه خواننده تو کمد و یه شاعر تو کشتون دارید چیه؟ چرا میخندی؟ یه چی دارم تو کمد، مثلا نفهمیدم چی گفتی. یه خواننده تو کمد و یه شاعر تو کشتون دارید. یعنی چی؟ این رفتار 100% کسیه که فهمیده یعنی چی ولی داره خودشو میزنه. نه واقعا یعنی چی؟ نمیدونم، تو بگو یعنی چی. نمیدونم. یه بار دیگه بپری حضور افتقار رهبر از دست میدیم. اوکی بای let's go. اینجا برم یا اینجا؟ اریما های. چی؟ های. ها؟ سوال بعدی بذار بیام بشنوم صدا تو. تایپ شخصیتی چیه MBTI؟ INTJ ام. او مای گاد. میتونی خودتو معرفی کنی اصلا INTJ یعنی چی؟ نه. خب یه خورده راجع به شخصیتت بگو. وقتی استرس میگیره میخنده. الان استرس گرفته. 6 از 10. من درونگرام. واو. تنهایی رو اکثرا دوست دارم. واو. عاشق سکوت و آرامشم. برو. آره همین. آخه میدونی ما جنگ و هیاهو و کیاس به فارسی چی میشه؟ کیاس چی؟ آشوب. چی هستم؟ اصلا فارسیش خیلی خیلی کم. خب خانم اریما، از اضطراب اجتماعی و تجربه اضطراب اجتماعی با عنوان کسی که خودش فیلم میگیره و تو اینترنت پخش میکنه به اون بگو. بله من اضطراب اجتماعی دارم ولی دارم خوب میشم. خب نظرتون راجع به اجتماع اضطرابی چیه؟ اجتماع اضطرابی نظری ندارم. فقط نمیدونم که اولین بار توی دبیرستان سال آخر بود که متوجه شدم. وقتی کسی میخواست باهم صحبت بکنه من استرس میگرفتم، دهنم خشک میشد، صدام میلرزید، ولوم صدام خیلی کم بود، یه جوری بودم انگار از ته چاه میومد، نفس کم میآوردم، واقعا احساس میکردم دارم خفه میشم. و یه بار میخواستم برم میدان انقلاب توی مترو، احساس کردم کسایی که توی مترو خیلی ترسناکن و دارن منو خیلی بد نگاه میکنن. چجوری تونستی بری انقلاب؟ خب باید میرفتم دیگه. آها راستشو بخواد من با مغزم حسابی کار کردم که فکر کن آدمایی که میبینی همه گربن. واقعا انگار این گربه بودن، مثلا 2 بچه گربه نشسته بودن داشتن کتاب میخوندن، یه گربه‌ای بود پیر بود، تونستم بگذرونمش. حتی نمیگه یه آدمی بود که پیر بود و تصور کردم گربه است، میگه یه گربه‌ای بود پیر گربه‌ای. چند بار پیش اومده تو شرایط خیلی جدی زدی زیر خنده؟ خیلی زیاد. افتضاح، خیلی ترسناکه. تلاشت برای اینکه درستش کنی تا الان چی بوده؟ یه کوچولو پیشرفت کردم واقعا. منظورت از پیشرفت چیه؟ پیشرفت کردم دیگه، نمیدونم این چی. اخیراً این خورده با آدم‌ها ارتباط بیشتری برقرار میکنم، دوستای جدید پیدا میکنم، صحبت میکنم بیشتر.
یه بارم توی دانشگاهمون دفترمون دستم بردم بالا که آواز بخونم. رفتی پای تابلو خندیدی؟ خندیدم ولی بچه‌ها برای اینکه منو حمایت کنن مثلا خرابش نکنم برام دست دادن. منظورم اینه که شجاع شدم نسبت بهش. میتونم درشه. ارما تو اوقات فراغتت چی کار میکنی؟ چجوری خودتو سرگرم میکنی؟ ابرام بردم بالا، میشه یه بار دیگه بپرسی؟ ابراتو بردی بالا متوجه نشی سوال چیه، یا چون ابراتو بردی بالا الان اوقات فراغت تفریحاتش تغییر کرده؟ نه جواب میدم. اشکال نداره. داره میخنده یا داره منو مسخره؟ خب من وایسا دوربین تو دستم داره وول میره. خب بگم بله گفتی اوقات فراغت هم دیگه. بله. نیفتی پشتت چیزه. خب من چی بود جوابم؟ نه وایسا فکر کنم. من گیم پلی میدم، ایپکس بازی میکنم. گیم پلی نمیده، فقط ایپکس بازی میکنه. آره فقط ایپکس بازی میکنم. عاشق ایپکس لجندم. ایپکس پلی میده. بعد اینکه فیلم میبینم، واو. نقاشی میکشم، کتاب واو. رمان میخونم، واو. آشپزی میکنم، آهنگ گوش میدم، واسه خودم میرقصم. عاشق تنهایی رقصیدنم. چون من تا حالا ندیدمت رقصیدی. آخه جلو شما خجالت میکشم. خب اشتباه میکنی. دفعه بعدی با هم برقصیم. گربه. ادامه بده. آره گفتم دیگه همینا. فیلم مورد علاقت چیه؟ فیلم مورد علاقم فعلا لالالنده. فکر نمی‌کنی لالالند مورد علاقته چون لالالند مورد علاقه خیلی هاست؟ دوستش دارم چون که واقعا خیلی قشنگ بود. چه چیزی راجع به لالالند مورد علاقته؟ موسیقی فیلمش، ماجرای داستانش، دوتا شخصیتش که عاشق هم دیگه میشن، تجربه هاشون. آره ماجرای چیه؟ اعتراف میکنی ارباب حلقه از لالالند زیباتره؟ ارباب حلقه که معرکه بود. اعتراف میکنی آدم به شدت بی سلیقه‌ای بودی چون به همین دلیل ارباب حلقه رو تو همین اواخر ندید. ای قهوه ببخشید معذرت میخوام. بله من متاسفانه خیلی آدم تنبل و بی سلیقه‌ای رو و ارباب حلقه ها رو کلا همین 2 هفته پیش دیدم. شیم. ببخشید من چون که پنجول داره میترسم. خب بفرما ادامه. آهنگ مورد علاقت چیه؟ آهنگ مورد علاقه زیاد دارم و حالا چیزی که همیشه تو ذهنم. خب باشه مهم نیست. آهنگ مورد علاقت واسه رقصیدن چیه؟ آهنگ جدید تیلور سویفت. آهنگ جدید تیلور سویفت میرقصی؟ آره خیلی مزه میده. کدوم؟ اوفریا. یه ذرهشو بخون. دی. راستش متنش حفظ نیستم. اوکی چرا فقط ایپکس پلی میدی و نسبت بقیه بازی‌ها گارد داری؟ راستش نمیدونم. ایپکس رو که شروع کردم اصلا انگار رفت تو قلبم. اعتراف کن که کلا یه گاردی که دست و پا در آورده. اعتراف کن تو همین اواخر نمیتونستی بشینی ارباب حلقه رو ببینی چون گاردی. جایز نیست. اعتراف کن که میشه ازت به عنوان قاب گوشی استفاده کرد. گارد. چی بگم؟ نظری ندارم. ولی درصد عاشق ایپکس هم. میدون این حس رو دارم که ترجیح میدم اگر قرار وقتی رو بذارم برای گیم پلی دادن اون ایپکس باشه. ولی ما ترجیح میدیم گیم‌های دیگه هم پلی بدی. حالا شاید یه روزی. شاید یه روزی. Okay, let's go to another question. بریم. کمربند جذابشو ببین. بنگ رو بسیم بگی. بچرخ. کردمش تو سایز لباسم. 36. خیلی نرم بود. ولی پنجول داره. آره. میدونی راستش من خیلی گربه ها رو دوست دارم. چرا گربه ها رو دوست داری؟ نمیدونم نرم و گوگولی ان با نمکن. گربه ها؟ آره. سگا نرم و گوگولی و با نمک نیستن؟ چرا اونا این هستن؟ تبعیض گونه‌ای نیست؟ میان گونه‌ای؟ نمیدونم ولی گربه خیلی یه جوری ان. چرا گربه؟ چرا سگ نه؟
اعتراف کن که توی نجات پرست غرب آسیایی اعتراف کن. خانم برو بکنه از من فیلم. من تا اینجا کشوندی ازت فیلم بگیرم بعد میگی از من فیلم نگیر. قورباغه هم دوست دارم اما اینجا قورباغه نیست. یعنی چرا هست تا قورباغه‌اش کوچولوئه. قبم بگیرم. این پیشنهاد کاملا جدی بود. اریما رو 30 ثانیه نزدیک آب رها کنی تا براتون 6 تا قورباغه بگیره. خب حداقل میگه گشنه نمیمونه. میخوای بگم چجوری عاشق قورباغه شدم؟ آره بگو. داداشم بگی نه. من حقیقتا نمیدونستم که ممکنه از قورباغه خوشم بیاد. رفته بودم پارکی دیدم یه چیزی داره میپره. بعد چشم بسته بدون اینکه بدونم اون چیه، قورباغه است یا قورباغه نیست، میترسم یا نمیترسم، رفتم گرفتمش دستم. پس تو کلا هر چیزی نرم باشه رو دوست داری. نظر راجع سوسمار چیه؟ سوسمار بد نیست. خزندگان رو هم دوست دارم. من یه روز حتما گربه رو به سرپرستی میگیرم. بشه؟ خوشگل؟ نازی؟ تو چقدر نازی؟ کچ خوراکی داشتم. سوال بعدی. بفرما. غذای مورد علاقه چیه و چرا؟ من همه غذا رو دوست دارم به جز کله پاچه و جیگر و دل و قلوه. قلوه درسته؟ نه قلوه. ما خجالت. از همه بیشتر عاشق سیرابیم. اصلا سیرابی سیر نمیشم. این خیلی عجیب نیست که کله پاچه دوست نداری ولی عاشق سیرابی؟ چرا؟ خیلی عجیبه. سیرابی هم خالی دوست دارم. مثلا سیرابی رو بندازی تو آب، توش نمک بریزی بپزه. آخه بقیه میندازن تو گل. نه خب فکر کنم شاید بقیه تم ادویه میزنن بهش. کلا من خیلی عجیب غریبم. واقعا عجیب. مگه نه کوچولو. تو چقدر نازش کنی؟ نه. رنگ مورد علاقت چیه؟ واقعا چرا باید اهمیت بدم که رنگ مورد علاقت چیه؟ الان تو دانشگاه داری چی میخونی؟ موسیقی، نوازندگی پیانو. واو. هیچ سوالی ازت ندارم. رنگ مورد علاقه‌ام چکم؟ نظر راجع به وضعیت خاورمیانه چیه؟ عالیه. اصلا بهترین تو کهکشانه. واو. گوش کن قوته یا ای خودی چقدر نرمه. ببریمش؟ اوکی نه. گل مورد علاقت چیه؟ واقعا به ما چه؟ گل نرگسه. اخیراً عاشق بوته گل رز سفیدم شدم. خیلی خوشگله. قطعاً این گل‌های خوشگل رو توی باغچه خونم میکارم یه روز. قیافه گربه رو باید در واکنش به پاسخت ببینی. شب رو بیشتر چون پنجول داره میترسم. اوکی. همه گربه‌ها پنجول دارن. ببخشید خیلی معذرت میخوام. بفرما. شب رو بیشتر دوست داری یا روز رو؟ شب رو. من عاشق شبم. شب سکوت و آرامش داره. آخه ما از شب بدمون میاد چون شب خیلی خداوکیلی. برو کنار دارم فیلم میگم. میتونم بیشتر فکر کنم، بهتر فکر کنم. در نتیجه همین فکر کردنات بود که کلت بزرگ شده. آره خیلی بامزه بود. اگه خودش به خودش میگه بامزه. تموم شده میتونیم بریم دیگه. ببخشید وقت ارزشمندتون رو گرفتیم خانم اریما. این سربک زدن یه چیز جالب داری تو دستت؟ پات کجاته؟ میتونی تکونش بدی؟ هیچی نمیتونه اونو نشونمون بده. من میتونم تاندون‌های دستم رو تکون بدم. واو. رد و برق زد. مطمئنی بمب نبود؟ وقتی که تاندون‌هامو تکون میدم رگ دستم هم تکون میخوره داخلش. باحال نیست؟ صادقانه جواب بدم یا جواب بدم که دوست داری؟ جفتشو بگو. نه. خب اریما ورزش میکنی؟ آره یا بله؟ بله من کیک بوکسینگ کار میکنم. اون آره‌ای که گفتی واسه یوگا بود. با بگی بله رزمی کار میکنم. بله. یه دونه هوکیک بزن ببینی. شلوار تپات نیفته. موش نخورد گازینین گوگیگشو. ولی شاید من اینا پست نکنم. حالا بخوره شادو بزنم برات. خیلی مسخره است. من اینا رو آپلود نمیکنم. خیلی بچگانه است. بابا کنی. آره خیلی فایتر خوبی دارم میشم. از این به بعد قراره ویدیوهای خیلی خفن از فایتم و ورزش کردن براتون پست بذارم. بین این و اون انتخاب کن. فرانت کیک یا فرانت کیس.
فرانت کیس. همون آره که گفتی به درد یوگا میخواد. پیشی خدافظ. داره رد و برق میزنه. دا برق یا ترامپه؟ نمیدونم. گال. خیلی دوست داری تو ویدیوت بگی که ازت نپرسیدم؟ نه چیزی مد نظر نیست، ولی اگر شما مایل هستین چیزی در مورد من بدونین میتونید توی کامنت ها ازم بپرسین، من مینویسمشون تو ویدیوی بعدی. بعد از این گله چه مزه‌ایه. وادارم کنی یه گاز بخورم. بزن. میخورم. گاز بزن. نگو. اوکی. بای. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. من باز رفت خالی قهوه. من برم قهوه‌ام بخورم و مرسی از ستاره عزیز که ازم فیلم گرفت و امروز افتخار داد همراه من بود. خدافظ. بفهم. بله بله بفهم. نه بفهمید. چشمتون زیبا می‌بینه. ممنونم. مهربون بود. بریم ماها بشناسیم. دستم خوب بود. بال شد ولی فکر نمی‌کنی که چشم کوچیکه؟ نمیدونم. خودت چی فکر میکنی؟